قلمم مثل میخه تو گوشتون فرو میره. ما کف زیر زمینیم تا وقتی طولو میشه. بخوای با ما باشی چاقی باید بدی ورودی که میخوای با ما باشی باید بدی ورودی که رپ یعنی زندگی باید گنگ باشی تا بفهمی چی میگیم. رپ یعنی آزادی بیان با کلمه ها کاری میکنیم برسه جواب. از 95 رپ میکردم انقدر پاکار بودم همشون هنگ میکردن تا دست به قلم میشدم در میرفتن اینا دری وری میبافم من رپ میساختم. توی زندگیت گنگ باش نترس بدو به جنگ با دردات به خودت بگو انقدر باید سختی بکشم تا یه روزی بسازم خودم الماس. همه چی تو مغزم جریان داره انقدر فهمیدم که شده مغزم پره. کارامون مثل الکل درصد داره به همه نمیسازه میشم بعد نساخه. میتینگ میذاریم این خواهی مالا لو میدن اینجا هم مدرسمون رپ و پاس میدن. فقط بیا گوش بده کلمه رو چاک میدن. بیا تو گوش بده کلمه رو چاک میدن. سبک زندگیم هیپ هاپ و رپ مثل بیگی شاید یکم روانی تر. کف صرف 35 میشیم جهانی مرد. کف صرف 35 میشیم جهانی مرد. بیا یه چی بهت بگم من از قلم قوی قلمم زاده شده قلندر قانونو زدیم. قوی ترین قافیه ها توی قرون جدید خوشی قورتت میده اگه قرو بزنیم. رپ یعنی زندگی باید گنگ باشی تا بفهمی چی میگیم. رپ یعنی آزادی بیان با کلمه ها کاری میکنیم برسه جواب. توی پارکیم داریم همه لیسانس رپ صبح سر کار شب با جنب و اکیپ گنگ محلم و کف کامتنه میریم سطح شهر سکوت میکنیم این چاقالا ناقالا میشن. قلم رپیتون رو تیز کنید با خوشی کل داری زیقی چرا خیز شدید. زبون رقیبو میچینیم حالا دیس کنید. زبون رقیبو میچینیم حالا دیس کنید. ما همیشه روی باند بودیم اگه بام چرخیدی میفهمی جاینت ناییم. لایفمون سطحی واس رپمون تو پاکتوری اگه بامون کل داری قلم ها رو شارژ کنیم.